سلام از ایتالیا و شهر زیبای باری. باری یه شهر قدیمی، زنده و پر از حس زندگی، جایی که تاریخ، فرهنگ و آدماش یک داستان قشنگ رو تعریف میکنن. باری فقط یه شهر تاریخی نیست، یه زندگی در جریانه. اینجا توی کوچه پس کوچه هاش هنوز سنت های قدیمی زنده‌ان. مثل خانوم هایی که جلوی خونه هاشون میشینن و با دست های ماهرشون یک نوع پاستای محلی رو درست میکنن. صدای خنده هاشون و دست‌هایی که از نسل‌های قبل این هنر رو یاد گرفتن و اون فضای صمیمی که انگار تو رو به یه دنیای دیگه میبره. تو این شهر زیبا بوی خوش غذا و عطرهای خاص به شما خوش آمد میگه. عطر بوی نون تازه، پاستای دستساز و غذاهای دریایی تازه و سبزیجات معطر رو میشه حس کرد که از رستوران‌ها و بازارهای محلی به مشام آدم میرسه. باری نه تنها به خاطر تاریخ و زیبایی‌های طبیعیش مشهوره، بلکه یکی از دلایل خاص بودن این شهر اینه که سن نیکولاس یا همون شخصیت بابا نوئل محبوب در اینجا دفنه. همون شخصیتی که هر سال در شب‌های کریسمس منتظرش هستند و جسد او در کلیسای سن نیکولاس باری قرار داره و این ارتباط تاریخی باعث میشه که باری یه مکان بسیار ویژه و معنوی باشه. البته من توی زمستونم اینجا بودم و یه فیلم بلند از سفرم توی کانالم هست. اگه دوست داشتین حتما این شهر زیبا رو تو فصل زمستونم میتونید ببینید. بعد از کلی گشت و گذار توی شهر زیبای باری و لذت بردن از همه لحظات برگشتیم به کشتی و حرکت کشتی شروع شد. حالا داریم میریم به سمت تریست ایتالیا، جایی که سفرمون از اونجا شروع شد. فردا باید کشتی رو ترک کنیم و سفرمون تموم میشه. خیلی خوشحالم که تو این چند ولاگ با من همراه بودید. تا سفر بعدی و یه جای جدید یادتون نره لایک و سابسکرایب کنید. خدا نگهدار.